درود بر شما. 22 مرداد ماه 1400 خورشیدی و 13 اوت 2021 میلادی. امشب در صفحه آخر محمد مخبر رو معرفی میکنیم، معاون اول ابراهیم رئیسی، رئیس جمهوری اسلامی ایران. قبل از وارد شدن به مخبر اجازه بدید که اشاره بکنم به اعتصاب کارگرای هفت تپه بعد از یک ماه اعتصاب در این دور جدید مبارزشون. مطالبات کارگرای هفت تپه در این دور جدید اعتصاب این چند تاست. یک، اخراج فوری کارفرمای خلع ید شده. ببینین، حکم خلع ید اسد بیگی از هفت تپه و واگذاری مجدد این مجتمع عظیم صنعتی نیشکر هفت تپه، صنعتی کشاورزی در واقع، این 18 اردیبهشت امسال اعلام شد و در واقع پیروزی بود برای مبارزات کارگران هفت تپه که سرانجام تونستن به دولت بقبولانند که باید گرفته شود از اون بخش خصوصی دزدی که یکیشون به اتهام 1.5 میلیارد دلار قاچاق ارز در دستگاه قضایی در حال محاکمه است. هنوز هم حکم برای صادر نشد. باری امید اسد بیگی. به هر حال این حکم واگذاری مجدد به دولت و گرفتنش از اسد بیگی ها 18 اردیبهشت امسال اعلام شد، ولی تا این لحظه که بنده خدمتتون هستم برای اجرا به دولت ابلاغ نشد. که تا میتونن کشش میدن تا بتونن هر چی در انبارهای هفت تپه هست، این جماعتی که از سال 94 مثل بختک افتاده بودن روش این خانواده اسد بیگی ها، وردارن ببرن خالی کنن اونجا رو. باری، یک، اخراج فوری کارفرمای خلع ید شده. دو، این مطالبات کارگرای هفت تپه. پرداخت فوری حقوق معوقه همه همکاران. 4 ماهه که حقوقشون داده نشده دوباره. 3، تمدید فوری قراردادهای تمام همکاران. 4، بازگشت به کار همکاران اخراجی. 5، واکسیناسیون عمومی سریع و رایگان در مقابل کرونا. این الان یکی از مطالبات عمومی کارگراست. به اون واکسن بزنین میمیریم. مسئولان حکومت آمدن از نماینده های کارگرا، نماینده های مستقل کارگرا خواستن که برن باهاشون مذاکره کنن. کانال مستقل کارگرای هفت تپه 15 مرداد نوشت: با خبر شدیم که مقامات استانی با فعالین مستقل کارگری تماس گرفتن و خواستار جلسه با فعالین مستقل شدند. فردا همه کار، یعنی 16 فردا همه همکاران در تجمع حضور حداکثری داشته باشند که کسب تکلیف شود که آیا فعالین مستقل به جلسه بروند یا نروند و اگر میروند چه مواردی در دستور کار جلسه با استاندار و فرماندار و مدیر کل کار استان باشد، در واقع هیئت تامین استان و اینها. 16 مرداد فرداش تو تجمع کارگرا رأی گیری میشه سر همین موضوع. این همون شکل مجمع عمومی کارگری است که هفته پیش دربارش گزارش دادم. کسانی که موافقن بچه های فعال امروز ساعت 9 برن تو این جلسه دستاشونو ببرن بالا. موافق. آقایون، کسانی که موافق نیستن بچه ها برن تو این جلسه دستاشونو ببرن بالا. الله اکبر. الله اکبر. خب رأی نمیاره و مذاکره هم انجام نمیشه. چرا؟ چون این مقامات در چند ماه اخیر به اندازه بیش از کافی فرصت داشتن مشکلات را حل کنن ولی نکردن و الان فقط میخواستن بگوین تجمعات را پایان دهیم. مذاکره سر مطالبات حداقلی نمی کنن کارگرها، ولی بیکارم نمیشینن. به روش قانونی شورای اسلامی کار را منحل میکنن. این درسی است که ادامه مبارزه کارگرای هفت تپه به بقیه کارگرا داد این هفته 16 مرداد جلوی فرمانداری شوش، تقدیمی به همه کارگران واحدهای تولیدی که شورای اسلامی کار دارند. یه مشکلات کردن 5 ساله
گوش بده. 5 ساله داره میذاریم تو سر خود. اسد بیگ کجاست؟ خلیت شد تمام. الان نامت چیه؟ الان شما آمدید رو برو کارگر میسید میگید من نه این نشد. شما باید امروز از زبون این کارگر ها صحبت کنید. کارم همینه، کارم بچه یه 7 ساله اومد اینجا به آن گفت حقوق نداریم. اینو درک میکنید؟ هده درک میکنید؟ چرا درک گوش بده؟ چرا درک میکنید؟ بچه یه من 3 سالشه وقتی دست خالی میام جلو یه جور اگر کن بغض میگیرم. خب وقتی مسئولای ما همه نشستن به فکر بچه های افتبه و کارگره های افتبه نیستن، اینا بیورتن. امروز من یکی از کارگره های افتبه هستم. امروز من صدام در اومد، فردا کسی دیگه صداش در میاد. امروز ما تا کی بتونیم ساکت باشیم؟ یکی بهت میگه 3 ماه حقوق نگرفتم، یکی میاد بهت میگه 4 ماه حقوق نگرفتم. به اطلاع همه کارگران و همچنین آقای عبدالخانی برسونم، ما توی نامه‌ای که در واقع به ما توی دونه نامه‌ای که به امضای 2500 نفر از کارگران نیشکر هفت‌تپه رسید و این نامه رو هم یه نسخه رو ارسال کردیم برای آقای ارسلان غمگین که شورای اسلامی کار رو کارگران هفت‌تپه نمیخوان. از لحاظ قانونی موقعی که 2/3 از تعداد نفران یک کارگاه شورای اسلامی رو نخواسته باشن و به امضاشون برسه، به خودی خود اون شورای اسلامی باطله. این هم از لحاظ قانونیش. الان هم که کلی دوستان دارن آقا در حضور شما میگن ما این شورای اسلامی رو نمیخوایم.